در ابتدا فقط 2 کلمه بود، کد اند فیکس، که برای کارهای کوچیک خیلی هم خوب بود. اما با بزرگ شدن سیستما مشکلات هم کم کم پیدا شدند. مشکلاتی مثل دشواری اضافه کردن فیچر و اعمال تغییرات در برنامه، باگ زیاد، عدم امکان پیشبینی و زمانبندی. پس برای غلبه بر این مشکلات مفهوم متدولوژی معرفی شد که هدفش ایجاد دیسیپلین و قاعده‌مند کردن توسعه نرم افزار بود. و چیزی که الهام بخش متدولوژی‌های توسعه نرم افزار بود، اصول مهندسی‌های دیگه مثل عمران و مکانیک بود که طبیعتاً تاکید زیادی هم بر پلنینگ قبل از ساخت داشتن و فرض می‌کردن که تولید نرم افزار هم مثل درست کردن بقیه چیزا تشکیل شده از یه سری مراحل مشخص و قابل پیش بینی. نماینده معروف این نگرش همون واترفاله که همه میشناسیم. اما با گذشت زمان معلوم شد که این نگرش اونقدرام کارا نیست. آمار شکست پروژه ها بسیار بالا بود. پروژه هایی که نیاز مشتری رو برآورده نمی‌کرد و خیلی وقتا هم هزینه‌اش از پیش بینی‌ها فراتر میرفت و ضررده میشد. اینجا بود که بعضیا به شک افتادن که انگار تولید نرم افزار با درست کردن خونه و ماشین و اینطور چیزا فرق داره. و فرقش چی بود؟ عدم قطعیت نیازمندی‌ها. واقعیت اینه که به دلایل مختلف نمیشه روی شناخت اولیه نیازمندی‌های نرم افزار خیلی حساب کرد، چون نیازمندی‌ها ثابت نیستن و ممکنه تغییر کنن. اغلب مشتری تازه وقتی فیچر رو دریافت میکنه و با نرم افزار عملاً کار میکنه متوجه خواسته‌هاش میشه. شرایط بازار هم مدام در حال تغییره و نیاز امروز ممکنه 6 ماه بعد دیگه معتبر نباشه. در دهه 90 برخی فعالان نرم افزار به دنبال راهکارهایی برای این مسئله رفتن. کنت بک و همکاراش XP رو پیشنهاد دادن. جف ساترلند و کن شوبر روشی به اسم اسکرام رو معرفی کردند. آلیستر کاکبرن روی مجموعه متدهای موسوم به کریستال کار کرد و تلاش‌های از این دست. این روش‌ها علیرغم تفاوتاشون در برخی موارد مشترک بودند. مهمترین ویژگی همه اونا رویکرد ایتریتیو و اینکریمنتالشون بود. برخلاف رویکرد پیشگویانه روش‌های قدیمی، روش‌های جدید تلاش می‌کردند که امکان انطباق با شرایط و تغییرات رو فراهم کنند. در نهایت در فوریه 2001 17 نفر از فعالان و صاحب نظران این حوزه توی یک پناهگاه سرد کوهستانی گرد هم اومدن تا هم استراحت و کمی هم اسکی کنن و هم تبادل نظر داشته باشن. نتیجه این نشست 3 روزه چیزی بود که بر آینده تولید نرم افزار تأثیر شگفت انگیزی گذاشت. طی این نشست بود که بیانیه چابک متولد شد و اجایل به صنعت نرم افزار معرفی شد.